به عنوان یه درس تکمیلی توی کاریکاتور یه چند تا نکته مهم رو به صورت عملی براتون میکشم تا متوجه بشید که اون صحبتایی که کردم حالا چه جوری میشه تبدیلش کنیم به کاریکاتور. پس ما اولین قدم نگاه میکنیم و نکته هایی که تو اون صورت هست رو یادداشت میکنیم. حالا صورت ما ممکنه گاهی عکس باشه، ممکنه که یه کسی جلوی ما نشسته باشه. اگه نشسته باشه من پیشنهاد میدم چند دقیقه بهش نگاه نکنید، یعنی نگاه بکنید بعد چند دقیقه حواستون پرت کنید ببینید که این چی تو صورتش داشت، چون که میگم در هجوم المان ها و نشانه ها شما قرار میگیرید. ممکنه که اون موقع دستاتون رو گم بکنید، بگید که چی از این آدم به ذهن من مونده، چی ثبت شده. و اگر نخواستید جلوی طرف یادداشت بکنید تو ذهنتون یادداشت بکنید، یعنی بگید این 3 تا شاخصه اصلیه که ذهن من داره بهم هشدار میده. برای مثال ما یه چهره روبرو میشیم که این شکلیه. یکی از دوستان من اومده جلوی من و من میخوام بکشمش. تو اولین قدم تو ذهنم گفتم که خب این یه خورده ابروهاش پهنه، چشای ریزی داره، دماغ تیزی هم داره، یه خورده هم صورتش استخونیه. حالا در واقع تو ذهنم یادداشت کردم یا گوشه تصویرم، یعنی اول از همه ابروی پهن، 2 چشمای ریز، 3 دماغ باریک و تیز. این 3 تا شاخصه اصلیشه. 4 هم میتونم بنویسم صورت باریک. حالا یه عالمه نشانه دیگه هست، ما با اینا کاری نداریم. پس بر اساس اون چیزی که تو ذهنمه میام یک قدم ساده برمیدارم و اینو نزدیک به رئال، نه اینکه خیلی بخوام در واقع همون اول اغراقش بکنم. هی شروع میکنم روی نکته هایی که خودم گوشه یادداشت کردم تاکید میکنم. خب یادم هستش که ابروش پهن بود، چشش ریز بود، دماغش هم تیز بود. بقیه جا خیلی مهم نیستن، صورتش هم لاغر بود. اینو مثل یک اسکیس ساده بدونی که خیلی اغراق کرده باشم تو این نقطه هایی که کشف کردم تو صورت، اینو میارم رو کاغذ. تو مرحله دوم میام یه خورده دیگه اغراق میکنم تمام اون چیزایی که کشف کردم. مثلا میگم که خب من گفتم ابروش پهنه، ابروشو پهن‌تر میگیرم، یه ذره هم حالا دیگه رو به بالاه، یه ذره رو به بالاتر و پهن‌تر میگیرم. چشاش ریزه، من میتونم یه ذره ریزترش بکنم. دماغش تیزه،
و باریکه. دماغشو باریکتر و تیزتر میکنم. قرار شد یه تر به همشون اضافه کنم دیگه. گفتم ابروی پهن‌تر، چشمای ریزتر، دماغ باریک و تیز، دماغ باریکتر و تیزتر. خب حالا میام عناصر دیگر رو هم بررسی میکنم. اینجا میگم لبش باریکه دیگه، اینا همه عناصر یه هویت پیدا میکنه. اون 3 تا 4 تا شاخصه اصلیه. یعنی لبش هم باید یه اغراقی بشه. لبش رو باید ببینم خب این باریکه، پهنه، نسبتش به لب پایین پهن‌تره، نسبتش به لب بالا درشتره، از هر طرف ارتفاع لب، پهنای لب، کشیدگی لب، اینا رو هم بررسی میکنم. مثلا میگم که خب پشت لبش یه ذره کوتاهه، لبش هم باریکه، یه ذره هفتیه. اینو میام ریزتر و کوتاه‌تر و هفتی‌تر میکنم. لب پایینش هم خیلی پهن نیست، گونه‌ش خورده بزرگه و صورتش لاغر بود. گونه‌ش رو بزرگ میکنم، صورتش رو لاغر میکنم. چونه‌ش چونه نه خیلی پهنه نه خیلی باریکه، نه خیلی کوچیکه نه خیلی درازه. اونو خیلی باهاش، ولی در تناسب کلی با صورت جاش خیلی عوض نمیشه، یعنی هویت خاصی پیدا نمیکنه. موهاش چجوره؟ پیشونیش چجوره؟ پیشونیش هم خیلی پهن نیست یا بلند نیست، ولی موهاش یه ذره تیزه. من میتونم تیزترش کنم. ولی گردنش به نظر بلند میاد دیگه. گردنش رو آروم آروم میتونم بلندتر بکنم. ولی یه خورده ما به کاریکاتور این نزدیک شدیم. خب میریم سراغ فریم بعدی. من گاهی وقتا انقدر این کار رو ادامه میدم که دیگه اصلا تصویر منهدم میشه، ولی باید دیگه دنده عقب برمیگردم. یعنی چی؟ یعنی یک بار دیگه میخوام اینو منهدمش کنم، میخوام یک بار دیگه اغراقش رو بیشتر کنم، میخوام غلف کنم. گفتیم کاریکاتور یعنی غلف کردن دیگه. ببینیم چی میشه. خب ابروه رو دوباره میتونم پهن‌تر کنم. چشا ریز بود، این دفعه ریزترش میکنم، اصلا تبدیلش میکنم به یه خط. موها سیخ سیخی بود، سیخ سیخی ترش میکنم. دماغ تیز بود، تیزترش میکنم. لب کوتاه بود، کوتاه‌تر میکنم. صورتش استخونی بود، گونه‌هاش استخونی بود، صورتش باریک بود. گردنش باریک بود، باریک‌ترش میکنم.
اینجا هم راستی یه خط اینطوری داشت، اینو میتونم اینجا بیشترش بکنم، اینجا هم میتونم دوباره بیارمش. ببینید هم اغراقش داره بیشتر میشه، هم داره ساده تر میشه و همه این چیزها همچنان توش هست. ابروی پهن، چشمای ریز، دماغ باریک و تیز، صورت باریک. هی داره نشانه ها خودش رو قوی تر میکنه. میریم سراغ فریم 4. خب ابروی پهن، یادتون باشه ابروی پهن رو به بالا، هی داره رو به بالاتر میره. چش ریز، دماغ تیز، موهای سیخ سیخ، گونه استخونی، صورت باریک، این شد سادش. ببینید ریتمو، یعنی همه اون چیزایی که یادداشت کردیم همینطوری توش داره خودش رو بیشتر نشون میده. اضافات حذف میشه و اون اصلی ترین چیزا میمونه، همون کاری که ذهن شما با شما انجام میده. ذهنم میره میگه تو جمع یه نفر که ابروهای پهن سربالا، چش ریز، دماغ تیز، صورت باریکی داره، موهاش هم سیخ سیخه، اونو صدا کن بیاد و شما میرید سریع اینو پیدا میکنید. همون کاری که قبل از اینکه بکشی ذهنتون انجام داده، ذهنتون تصویر کرده. خب حالا این سیستم رو ما میتونیم ادامه بدیم. حالا من میتونم تا یک عالمه راه اینو ادامه بدم تا جایی که دیگه اصلا منهدم بشه، یعنی چیزی دیگه ازش نمونه. خیلی بازی جذابی میتونه باشه. یعنی این انقدر میتونه ادامه پیدا کنه که در واقع هویت اینم از دست بره. بعد اون وقت شما این جسارت رو دارید که انقدر رفتید جلو که تا ته اغراق این آدم رفتید، اما دنده عقب میگی اصلا من اینو دوست دارم، اصلا نظر من به اینه، من احساس میکنم این الان اون چیزیه که من میخواستم. اما شجاعت اینو داشتید که همینطوری رفتید جلو و جلو و جلو. گاهی تا 10 20 25 6 بار شما میتونید اغراق کنید، اما از طرفی میتونید برگردید و انتخاب کنید. گاهی هم یکی دو تا رو میتونید با هم دیگه ترکیب بکنید. پس این مسیریه که ما میتونیم برای کشیدن کاریکاتور چهره پیش ببریم. دفعه بعد تو درس بعدی همین مسیر رو با چهره وودی آلن میریم جلو.